از رضاخان قلدر و بی سواد گفتن رسیدیم به رضا شاه روحت شاد. سال 57 گفتیم دیو چو بیرون رود فرشته در آید. شاهنشاه فقید کشور رو به خواست ما ترک کرد و ما رو با حماقتمون تنها گذاشت. تیت زدیم شاه رفت. 44 سال بعد گفتیم پدر ما رو ببخش. 44 ساله داریم کارمای شورش ننگین 57 و کارمای ظلمی که به پدرمون کردیم و پس میدیم. چند صباح دیگه نفس و رمقی برای گفتن ای پادشاه خوبان برگرد به خاک ایران برامون باقی نمیمونه. نفسی برامون باقی نمیمونه که بگیم مرگ بر دیکتاتور. نفس تک تکمون رو روی تناب دار میبرن. پدر نیست اما پسر هست. پس برای آینده ایران، برای آینده فرزندت و برای آزادی اسم شاهتو فریاد بزن. جاوید شاه، جاوید ایران، جاوید پهلوی.